درود بی پایان به ایران، درود بی پایان و همه شما دوستان نزدیک بیننده این برنامه هستین. امروز اول مرداد هست برابر با 23 جولای 2025 میلادی ازایشی و این هم 93 گزارش آپوزیتی که تقدیم حضورتون میکنم. زود میریم به سراغ اخبار. خب اول بگم که من تو برنامه پیشین یه موضوع رو اشتباه گفتم راجع به استیل داسیه. من اطلاعات درستی نداشتم، درست براتون ترجمه نکردم که یعنی چی، که در ادامه برنامه توضیح میدم. دونالد ترامپ 2 روز پیش با رئیس جمهور فیلیپین دیدار داشت و اونجا صحبت‌هایی شد و من حالا میذارم. این دیدار با رئیس جمهور فیلیپین هست و اونجا 2 مرتبه ماجرای این به اصطلاح خیانت اوباما و احتمال دستگیری اوباما اینا 2 مرتبه مطرح شد و در ضمن هم بهتون میگم که این موضوع یکی از ترندهای اصلی توییتر هست همچنان، یعنی تا امروز صبح هم بود. من براتون فقط میذارم که ببینید 138,000 تا توییت راجع به هیلاری کلینتون بود و 323,000 تا توییت راجع به باراک اوباما و خلاصه صحبت از دستگیری اوباما هست، رئیس جمهور پیشین آمریکا. تا حالا همچین جرمی بر علیه یه رئیس جمهور پیشین آمریکا مطرح نشده بود. اینی که مثلا بگن فلان رئیس جمهور خیانت کرده به آمریکا، خیانت کرده به دولت آمریکا، تا حالا مطرح نشده بود، که مربوط میشه به همون قضیه استیل داسیه. و البته ما کل داستان این که روزها به دونالد ترامپ کمک کردن که در انتخابات 2016 پیروز انتخابات بشه بر هیلاری کلینتون، این موضوع یک موضوع ساختگی بود. داستان استیل داسیه هم یک به اصطلاح جاسوس یا یه شخصی که مثلا در این زمینه کار میکرده، همین جاسوسی میکرده، به نام کریستوفر استیل، ایشون اومده گزارشی تهیه کرده که مثلا شنود میکرده و گزارشی تهیه کرده از اینکه چطور روسیه و ولادیمیر پوتین کمک کردن که دونالد ترامپ این انتخابات رو ببره. البته بعد از اینکه این گزارش مثلا درس پیدا میکنه به بیرون، میگه من هنوز این گزارش هم تکمیل نشده بود و یعنی بعد از اینکه معلوم میشه هیچ بیسی نداره، میگن این گزارش تکمیل نشده بوده و بدون اجازه ایشون این گزارش به بیرون درس پیدا کرده. به هر حال بر اساس همین گزارش تایید نشده درس پیدا کرده، اومدن رسانه‌های آمریکایی که ضد ترامپ، یعنی رسانه‌های به اصطلاح چپ و حتی بعضی از رسانه‌های راست، به شدت به دونالد ترامپ پرداختن. حتی بعضی از سیاستمداران مطرح جناح جمهوری خواه مثل جان مکین و اینا به ترامپ تاختن. یکی از دلایلشون همین داستان، همین گزارش استیل بود که معلوم شد همش دروغ و ساختگی بود. خودش هم گفت نه این کامل نشده بود اینا. خلاصه این ماجرا الان بعد از اینکه تولسی گبر شد رئیس به اصطلاح اداره امنیت آمریکا، ایشون مدرکی رو منتشر کرد روز جمعه که گفتش که نخیر، این آقای باراک اوباما که اون موقع رئیس جمهور وقت بوده در آمریکا میدونسته، چون این به اصطلاح ریاست جمهوری در ژانویه 20 ژانویه سال بعد انتقال پیدا میکنه و رسما قدرت منتقل میشه به رئیس جمهور بعدی. تو اون فاصله 1 ماه و نیم، یعنی از مثلا 3 نوامبر تا 20 ژانویه، همچنان داشتن تلاش میکردن که برای ترامپ پرونده سازی بکنن و بگن که این رئیس جمهور غیرقانونی هست. به نوعی میتونم بهتون بگم که به رأی دهندگان آمریکایی بی احترامی کردن یا رأی اونها رو نادیده گرفتن و خواستن در انتخابات آمریکا به اصطلاح دست ببرن که این یه جرم خیلی بزرگه، برای همینه که بهش میگن خیانت. و خلاصه اینجوری شد که این ماجرای دستگیری اوباما مطرح شد و این هم توییت های زیادی در این زمینه زده شد که حالا من چند تا عکس و تصویر مهم از این داستان براتون
میذارم. دلیل اینکه اینا رو میذارم برای اینکه واقعا تاریخی است. این اتفاق هیچ وقت حالا تو آمریکا نیفتاده بود، فکرم نمی‌کنم دیگه همچین اتفاقی بیفته، بعید میدونم. و اینها خلاصه این تصاویر همه تصاویری هستن که تاریخی هستن. مثلا این تصویر یا فرض کنید مثلا این تصاویر از باراک اوباما، یا این تصویر بذارم براتون. بله اینا تصاویری هستش که از خلاصه از این ماجرا منتشر شد. یه ویدیوی خیلی خنده‌داری هم منتشر شد که اینم با هم دیگه میبینیم. البته صداشو من قطع کردم، صدا داره این ویدیو، ولی ساخت مثلا با هوش مصنوعی درست کردن. اینم جالبه که به اصطلاح اوباما تو اتاقشه و در میزنن، میره پشت در میره توسیه برد، بعد میپره پایین در میره. خلاصه جالب بود دیگه. یعنی در آمریکا اینا هم هیلاری کلینتون بلندش میکنه با هم فرار میکنه. خلاصه اینم خواستم ببینین شما. و میگم اینا یعنی چون ارزش ثبت در تاریخی داره و چون این برنامه‌ها میمونه برای آیندگان، خواستم بدونن که این روزها این اتفاقات داشت میافتاد در آمریکا، یا این خبرها مطرح میشد، این ویدیوها دست به دست میشد. و بعد هم میرسیم به داستان خود هیلاری. یعنی متهم بعدی این پرونده، یکی از مهمترین متهمان خانم هیلاری کلینتون است. خانم هیلاری کلینتون در همون دوره‌ای که وزیر خارجه دولت فکر کنم اول اوباما بود، اومد یه سری ایمیل کلاسیفاید شده رو کلاسیفاید یعنی ایمیل های محرمانه رو بدون اجازه از یه سرور به یه سرور دیگه منتقل کرد و این باعث شد که این ایمیل ها لو بره. و این هم باز دو مرتبه یه جرم بزرگ بود که باراک اوباما بهش نپرداخت و بهش اهمیتی نداد. دونالد ترامپ هم میتونست دنبال این داستان رو بگیره و هیلاری کلینتون حتی به زندان بندازه، که اون هم حالا به دلایلی صرف نظر کرد. خودش میگه به خاطر اینکه دیدم که مثلا خوب نیست برای آمریکا که همسر رئیس جمهور سابق آمریکا رو ما بندازیم زندان، ولی جرمی بوده که میتونسته باعث به زندان افتادن هیلاری کلینتون بشه. ولی الان اون پرونده هم مثل که به جریان افتاده. این هم ماجرای اون پرونده هست که خلاصه چند تا ویدیو یکی از متهمین، البته خود خانم هیلاری کلینتون هم جز همون کسانی بود که در رسانه ها حاضر میشد و با به اصطلاح خیلی اعتماد به نفس و خیلی محکم میگفتش که بله روس‌ها دخالت کردن و برای همین من باختم در انتخابات به ترامپ، به خاطر اینکه روس‌ها کمک کردن که ترامپ این انتخابات رو ببره. و این حالا الان ویدیوهایی داره منتشر میشه، ویدیوهایی که در این به اصطلاح رسانه ها حاضر شده. این نمونهش مثلا این ویدیو هست که میبینین. و یکی از کسانی که در این ماجرای درس کردن ایمیل های هیلاری کلینتون به اصطلاح نقش داشته خانم هما عابدین هستش، که حالا برخی از اون مخالفان هیلاری کلینتون یا اون راستگرایان آمریکا معتقدن که خانم هما عابدین، بذار من این عکس رو درست کنم، خانم هما عابدین به اصطلاح این خانم هما عابدین هست، یکی مثل منشی مخصوص هیلاری کلینتون بود، که میگن که این اصلا به اصطلاح یکی از سرمایه های اخوان المسلمین هست که کنار پاکستانی اصل هست خانم هما عابدین، و یک همسر حولی هم داره که داشت که این آقا هم خیلی پرونده خوبی نداشته، دیگه عکسون من نمیذارم براتون. و خلاصه این ماجرا همه برگشته به بالا. یه متهم دیگه ای که این پرونده داشت، یعنی یکی دیگه از کسانی که به شدت داشت این به اصطلاح داستان ساختگی و دروغین دخالت روسیه در انتخابات آمریکا رو پوش میکرد و حتی به دنبال استیضاح ترامپ بود. سناتور ایالت کالیفرنیا بود، سناتور چپگرای سناتور دموکرات ایالت کالیفرنیا به نام ادم شف، که الان ایشون هم در مزان اتهام است. بعدن الان یه پرونده‌ای در اومده راجع بهشون که ایشون همون یکی از اتهاماتی که به ترامپ زده بودن این بود که در
گرفتن این وام های به اصطلاح خونه و اینا تقلب کرده. حالا مشخص شده که اینا همشون یکی متقلب ترن. خود آقای ادم شیف یه پرونده الان ازش در اومده که در اون، یعنی به غیر از اون جرمای دیگه، روی این هم یه پرونده براش ساخته شده که در اون دخالت به اصطلاح اومده و تقلب کرده در گرفتن لون، در گرفتن به اصطلاح وام، و ایشون هم الان در مزان اتهام هست به شدت. و در ضمن یکی دیگه از ماجراهایی که خیلی مطرح هست این روزها راجع به اون داستان خودکار اتوماتیکی هستش که جو بایدن استفاده میکرد، یعنی خودش امضا نمیکرده این حکم‌ها رو، حکمایی که میداده، از جمله از اون حکمایی که خودش امضا نمیکرده و میگن اتوپن امضا میکرده، اون به اصطلاح پاردن ها یا بخشش های رئیس جمهوریه که ایشون برای آدمای مختلف داده، از جمله برای همین آقای ادم شیف و خانم لیز چینی. در روزهای آخر ریاست جمهوری جو بایدن به این دو نفر هم یک به اصطلاح بگم مسئولیت قضایی اعطا کرد از طرف رئیس جمهوری که این یه قانون در آمریکا، ولی میگن که اینا به وسیله آتوپن امضا شده، به وسیله خودکار اتوماتیک امضا شده. در نتیجه صحبتش هستش که قراره این به اصطلاح مسئولیت هم از درجه اعتبار ساقط بشه. این اتفاق هم یکی از اون اتفاقات مهم هست. مسئله میدونید چیه؟ مسئله اینه که این آقای باراک اوباما خب دوره ریاست جمهوریش تموم شد در نوامبر، مثلا تموم شده بود دیگه. برای همینه که 2 مرتبه انتخابات میذارن و رئیس جمهوری که تو آفیس هست فقط 2 دوره میتونه یعنی یه دوره دیگه بیشتر نمیتونه در انتخابات شرکت بکنه، فقط 2 دوره میتونه رئیس جمهور بشه. خب آقای اوباما هم 2 دورهش تموم شده بود و قاعدتا خب بعد واسش مهم نباشه که کی رئیس جمهور بعدی میشه، ولی ایشون به شدت دنبال این بود که دونالد ترامپ رو بزنه زمین و جلوی این که دونالد ترامپ به کاخ سفید بره رو بگیره. چرا باید رئیس جمهور قبلی آمریکا دنبال همچین کاری باشه؟ واقعا چرا؟ و این هستش که این هم یک ماجرایی شد و باعث شد که خلاصه یعنی یه سوالی پیش بیاد که خب چرا اوباما پس داره برای کیا کار میکنه؟ کیا بودن که نمیخواستن دونالد ترامپ رئیس جمهور آمریکا بشه؟ چرا نمیخواستن؟ خب بعدا مشخص شد که چرا نمیخواستن و کیا داشتن ضرر میکردن. تو خود آمریکا هم صحبت شد. حالا تو دور بعدی موقع صحبتای جست و گریخته میشد راجع به دیپ استیت یا دولت در سایه، دولت پنهان، که خیلی از فسادها به اون ربط داشت. الان داریم میبینیم که خب این قضیه خیلی جدی‌تر شد. یعنی از اون طرف، یه طرف دنبال فدرال رزرو که بعد رئیس فدرال رزرو عوض بشه، از یه طرف به اصطلاح جلوی این فارماسوتیکالی گرفتن گذاشتنش کنار، و از یه طرف دیگه هم ماجرای همین فارن پالیسی و داستانه که در مورد ایران داره اتفاق میفته. یادتون باشه اوباما تنها رئیس جمهور آمریکا بود و هست که پول نقد گذاشت توی هواپیما و فرستاد برای آخوندا. یعنی این رابطه بین دیپ استیت یا اون دولت پنهان که رئیس جمهورهای آمریکا رو در دست داشت و جمهوری اسلامی عیان شد در زمان اوباما. به نظر من این واقعا عیان شد و به این دلیل هستش که الان دستگیری اوباما، الان هر پرونده قضایی که بر اوباما باز بشه به ایران و اون رابطه‌ای که با آخوندها داشت هم مربوط میشه. در زمان اوباما آقای تریتاپارسی رفت آمدهای زیادی داشت که رئیس نایاک بود اون موقع، رفت آمدهای زیادی داشت به وزارت خارجه آمریکا و خیلی ها معتقدن که بسیاری از تصمیم‌گیری‌هایی که در وزارت خارجه انجام میشد، چه در مورد مذاکرات با آخوندها چه در موارد دیگه، در مورد کلاً برخورد با جامعه ایرانیان آمریکایی، تحت نفوذ نایاک بوده. و این خلاصه یکی از اون مسائل مهم هست که سپاس مسعود جان، یکی از اون مسائل مهم هستش که برای همینه که این هر اتفاقی برای اوباما بیفته به نوعی به مردم ایران و داستان سیاست خارجی به خصوص ایران و خاورمیانه مربوط میشه. برای همین به نظر من موضوع مهمی است. حالا بریم به سراغ داستان ایران.
در ایران هم داره اتفاقات زیادی میفته همچنان. حالا با این شروع میکنم که همچنان حملاتی داره انجام میشه، حالا یا انفجارهای مشکوکی میشه. بعضی معتقدن که اسرائیل داره حمله میکنه، از جمله انفجاری که روز گذشته در فرودگاه پیام در حوالی کرج هست، در اونجا اتفاق افتاد. دود سیاهی که از اونجا بلند شد. فرودگاه پیامی فرودگاهی که بیشتر در دست سپاه پاسداران بوده، از اونجا خیلی چیزها رو جابجا میکردن و میکنن. حالا اینی که چه انفجار به وجود اومده یا زده، اسرائیلی زده. اینم در تبریز هم همین انفجار مشابه رو داشتیم. یکی دیگه از انفجارهای مشابه باز 2 مرتبه یک پهگازی در قم منفجر شد و 2 مرتبه یک واحد مسکونی در قم رفت روی هوا. یعنی مثلا قبلا گاز گرفتگی ما داشتیم، مردم در اثر گاز گرفتگی جونشون از دست میدادن. الان یه سری آدمایی که حالا اسمشون نمیگن در اثر گاز ترکیدگی از بین میرن. خیلی هم به هر حال میدونید خیلی الان مردم خیلی هم معتقدن که اینها همون باز ادامه حملات اسرائیل هست. حذف هایی که میشه جمهوری اسلامی داره تحمل میکنه اینا رو و صداش در نمیبره. در همین زمینه یه اتفاق جالب خیلی خنده‌داری که افتاد، مسئله این بود که آقای عراقچی اومد و به قولی اومد گفتش که نه خیر، ما اصلا خب دنبال حذف اسرائیل نبودیم، حذف یا نابودی اسرائیل نبودیم. اینم با هم ببینیم، اینو با هم دیگه ببینیم. This has never been Iran's policy to wipe out Israel from the map. رژیم صهیونیستی حقیقتاً غده سرطانی است در این منطقه و باید قطع بشه و قطع خواهد شد. ما در قضایای ضدیت با اسرائیل دخالت کردیم، نتیجهش هم پیروزی جنگ 33 روزه و پیروزی جنگ 22 روزه بود. بعد از این هم هر جا، یعنی که اینی که الان میگن نه ما اصلا هیچ وقت پالیسیمون نبوده که اسرائیل حذف کنیم، یه به نوعی یه غلط کردمی هستش که از طرف جمهوری اسلامی به صورت رسمی داره مطرح میشه. خب یه ویدیوی دیگه هم من خودم از خامنه‌ای پیدا کردم که بازم تلویحاً خواستار نابودی رژیم صهیونی شده. ببینیم اینو با هم دیگه. انشاءالله به توفیق الهی تا 25 سال دیگه چیزی به نام رژیم صهیونیستی در منطقه وجود نخواهد داشت به فضل الهی. انشاءالله به توفیق. خب یعنی الان حالا تمام این حرفا رو فراموش کردم و میگن که نه ما اصلا دنبال حذف اسرائیل نبودیم. من اگه یادتون باشه توی اون برنامه‌های قبلی و زمانی که هنوز داشتم با ویتکاف مذاکره میکردن عرض کردم خدمتتون که اینها جمهوری اسلامی بعد یک جمهوری اسلامی بی‌آزاری باشه، جمهوری اسلامی که با آمریکا و اسرائیل دوست باشه و جمهوری اسلامی که با آمریکا و اسرائیل دوست باشه دیگه جمهوری اسلامی نیست. خودش هم میدونه که دیگه جمهوری اسلامی نیست. خود به خود دیگه تحریم ها برداشته میشه و تمام رانتخاری ها و ویژه خاری ها و اینا همه قطع میشه و دیگه این جمهوری اسلامی نیست که البته انعطافش نداره که خودش بتونه چنین تغییر نشون داد که نداره و همونجور که ترامپ گفتش که فقط 2 تا راه هست و یکی راه خردمندانه است، اون یکی راه البته نگفت بی خردانه، گفت یا راه وایزه یا خردمندانه است و اون راه دیگه هم بروتال خشنه، یه راه خشنه که خب جمهوری اسلامی راه خشن انتخاب کرد و الان بعد از اینکه تمام فرماندهان ارشدش حذف شدن، بعد از اینکه حسابی پس گردنی خورده، بیتو اومد بمب انداخت، حالا میگن نه ما با اسرائیل هم مشکلی نداریم. و جالب این هستش که خیلی خب حالا با اسرائیل مشکل، اگه مثلا فرض کنید ظریف اومده بود در 3 سال، حتی اگه همین مثلا 2 ماه پیش 3 ماه پیش همین عراقچی اومده بود همین چیزی میگفتش که ما با اسرائیل مشکلی نداریم، ما شاهد کلی لشکرکشی بودیم تو خیابونا، این ارزشی‌ها رو راه مینداختن تو خیابون که شعار بدن مرگ بر اسرائیل بگن یا اینکه تو نماز جمعه ها بیان این عراقچی رو فوشش بدن. ولی خب دیدیم که الان این اتفاقات هم نیفتاده و همه خودشون زدن به اون رو دارن سود میزنن برای خودشون. به هر حال اینم
جالب بود. اتفاق دیگه ای که افتاده اینه که اون پروژه رفراندوم موسوی کاملا دیگه به سطل آشغال رفت بعد از اینکه مسعود رجبی اومد حمایت کرد ازش. این هم جالب بود در نوع خودش. یعنی مسعود رجبی شاید یه کار درست تو کل تاریخچه سیاسیش کرده بود، همین حمایت از موسوی بود در این برهه. به نظر من اینم یه نکته جالب بود برای مردم ایران. خب مشخصه دیگه، اگه مجاهدین هر طرفی وایسن مردم ایران طرف مقابلش وای میسن و میدونن که چی هست داستان. و خلاصه اینم جالب بود، باعث شد که تمام اون داستان ولی یه نکته جالب هم اینه که هیچ کدوم از اون 700 نفری که اومده بودن از این بیانیه موسوی مثلا حمایت کرده بودن، هیچ کدوم اعتراض نکردن که آقا این رئیس یه سازمان تروریستی بدنام منفور تو ایران، برای چی الان مثلا این وقت بیاد حمایت؟ ما حمایت این آدمو نمیخوایم. هیچ کدومشون نیومدن اعتراض بکنن. و خلاصه این هم یکی از اون اتفاقات تاریخ ثبت در تاریخی بود که افتاد. و در ضمن یه موضوع دیگه این هستش که پزشکیان اومد گفتش ما باید با نمیدونم مثلا اپوزیسیون هم بشینیم صحبت بکنیم. حالا اگه منظورش رو از اپوزیسیون معلوم نیست که آیا این هم اپوزیسیون صادراتی ها هستن یا مثلا فرض کنون بخش دیگه از اپوزیسیون، مثلا با شاهزاده رضا پهلوی بخوام صحبت بکنن. هنوز اینو مشخص نکرده، ولی این هم میتونه باز ادامه یک بازی دیگه ای باشه. جمهوری اسلامی به دنبال وقت خریدن هست، به دنبال این هستش که بگه مردم نریزیم بیرون تو خیابون، ما خودمون داریم تغییر میکنیم، داریم یه کارایی انجام میدیم. ولی از اون طرف هم ما در سبزوار شاهد یه سری تظاهرات بودیم، تظاهرات در اعتراض به بی‌آبی و بی‌برقی که این اعتراضات، سپاسگزارم ازتون دوست عزیزی که اسمشون نمیتونم بخونم، ملانیم آقای خانم ملی، سپاسگزارم ازتون که کمک کردین. و عرضم به خدمتتون که یه موضوع خیلی خنده‌دار دیگه راجع به مذاکره، اینی که پزشکیان گفتش که من با اپوزیسیون میخوام مذاکره کنم، بعضی کامنت زده بودن که خب بریم با شرکت گاز مذاکره کنی. الان فعلا اپوزیسیون ما اونه که داره قشنگ نیروهای جمهوری اسلامی حذف میکنه. و اما اینی که به هر حال یه موضوع دیگه که مطرح هست این هستش که خیلی خب حالا جمهوری اسلامی گیر کرده، نمیدونه چیکار باید بکنه. یعنی میخواد بگه که مردم شما تکون نخوریم، ما خودمون داریم تغییر میکنیم. ولی خب گفتم در سبزوار مردم اومدن بیرون. و امروز هم یه ویدیویی اومد که در یکی از متروهای تهران هم 2 مرتبه شعار مرگ بر دیکتاتور داده شده. احتمال اینکه ما شاهد یک خیزش بزرگ و گسترده در تهران در پایتخت باشیم هم کم نیست به نظر من. و جا داره که مردم هم بپیوندن به این خیزش و تغییر جمهوری اسلامی یکسره بشه. یعنی واقعا اگر همون 1401 اکثریت مردم حمایت میکردن از اون جانفشانی که جوانها کردن، ما امروز شاهد حملات اسرائیل این همه گرونتر شدن دلار، این بلاهایی که در همین 2-3 سال سر مردم اومدن نبودیم. و همینجوری هر چقدر بریم عقب‌تر همینطوره. یعنی واقعا کار جمهوری اسلامی رو مردم ایران باید تموم کنن، یکسره کنن بالاخره تا آخر. و عرضم به خدمت شما که آخرین موضوعی که میخواستم بهش بپردازم راجع به این هستش که خیلی خوب الان بخشی از حاکمیت رسما یا غیر رسمی یا غیر رسمی دارن اذعان میکنن به این که بله جمهوری اسلامی دیگه باید عوض بشه و نمیشه و کار نمیکنه. جمهوری اسلامی مدت‌های زیادیه که باید عوض بشه. خب من اینجا یه اتفاقاتی واسم افتاد، ببینم چی شد اینجا. جمهوری اسلامی بله باید عوض بشه، ولی مسئله این هستش که چطور. یعنی ما مدت هاست که میدونیم جمهوری اسلامی باید تغییر بکنه،
ولی بعد از اینکه B2 اومد بمب انداخت و این به اصطلاح این آدما حذف شدن، فرماندهای سپاه حذف شدن، حالا خب از گوشه و کنار میشنویم که بله حالا یه سری آدم آمدن میگن بله جمهوری اسلامی عوض بشه. سال هاست که جمهوری اسلامی نشون داده که ناکارآمده، نمیتونه کاری انجام، نه تنها نمیتونه به نفع مردم ایران کاری انجام بده، بلکه داره به مردم ایران صدمه میزنه، اموالشون رو میدزده، به انواع با عنوانهای مختلف داره این کار انجام میده، یا زیر مؤسسات مالی یا زیر لیسینگ خودرو، اینا همش به صورت حکومتی داره انجام میشه، یا اینکه قشنگ حسابای بانکی خالی میشه، یا میگن هک شده. از این صحبت ها هم محیط زیست ایران از بین میبره، تمام آثار باستانی ایران داره نابود میکنه. سالیان سال، ده ها ساله که مردم دارن شاهد این چیزا هستن، پس جمهوری اسلامی کار نمیکنه. اینو ما میدونستیم، ولی اینکه الان یه سری آدم به این نتیجه رسیدن، این هم در نوع خودش جالب هست به نظر من. به هر حال من یه لحظه باید اینجا یک حرکتی انجام بدم که ببینم چرا اینجا اینجوری شد. خلاصه بله، خلاصه این حالا نظر خودم میخواستم بگم خدمتون راجع به این که خب خیلی خوب، جمهوری اسلامی چی کار کنه که بتونه اعتماد مردم ایران به خودش جلب بکنه، یا این گروهی که بالاخره میخوان حالا زیر اسم جمهوری اسلامی یا هر چیزی میخوان این تغییر قدرت رو انجام بدن، جمهوری اسلامی کار نمیکنه. خامنه ای هم که دیگه 80 چند سالش شده، هر آن ممکنه خبر مرگش بیاد و بهترین راهش اینه که بمیره هر چه زودتر تا خانواده‌اش حداقل نجات بده از این راه، یا خودش هم بره تغییر قیافه بده و یه جایی بر خودش بتونه جون خودش رو نجات بده، مثل صدام و قذافی نه تو سوراخ در نیاد. احتمال سقوط جمهوری اسلامی هر روز داره بیشتر قوت میگیره. از نظری جمهوری اسلامی سقوط کرده است. جمهوری اسلامی که الان میاد میگه نه دیگه ما خواهان حذف اسرائیل نیستیم و شاخشونه نمیکشه و تمام گروه‌های نیابتیشو از دست داده، دیگه جمهوری اسلامی نیست. اما اون گروهی که میخواد این تغییرات انجام بده چند تا نکته رو بعد، یعنی برای اینکه بتونه افکار عمومی رو با خودش همراه بکنه، یک، به نظر من باید تمام زندانیان سیاسی واقعی رو آزاد بکنه. دو، باید یه سری فاسدین شناخته شده و سرشناس و مثل علی شمخانی، مثل سردار خلبان و مثل خیلی از فاسدان شناخته شده رو دستگیر بکنه و به زندان بندازه و به مردم بگه که بله ما واقعا نیت خیر داریم، میخوایم یه کار مثبتی انجام بدیم، تا مردم باورشون بکنن، تا افکار عمومی باشون همراه بشه. بعد حالا میخوام برن قانون اساسی عوض بکنن، هر کاری میخوام بکنن، اول بعد این کارا رو بکنن، زندانی سیاسی آزاد بکنن، یه سری از این فاسدین رو دستگیر بکنن و بذارنشون در لیست برای محاکمه و بعد در ضمن بیان پایان رسمی جمهوری اسلامی رو اعلام بکنن. این میشه یک تغییر صلح‌آمیز بدون دردسر، بدون هیچ مشکلی. اگه این راه رو رفتن که خب میتونن که کنترل کنن، میتونن افکار عمومی رو با خودشون همراه بکنن. ولی اگه این راهو نرن، با هیچ کس نمیتونه بهشون کمک بکنه، هیچ شخصیتی، هیچ چهره‌ای نمیتونه بهشون کمک بکنه تا بتونن مردم ایران رو گول بزنن. این الان نظر شخصی من هست. به هر حال امیدوارم که تغییرات مثبت برای کشورمون هر چه زودتر اتفاق بیفته. تغییرات زیادی داره در آمریکا و در کشورهای دیگه دنیا اتفاق میفته. امیدوارم که ایران هم مستثنا نباشه و همین تغییرات در ایران هم اتفاق بیفته. سپاسگزارم از توجهتون. تا دیداری بعد، بدرود.